به نام خدا، سلام و درود خدمت شما بازدید کننده گرامی. امیدوارم که تا این لحظه روزتون به خوبی و خوشی سپری شده باشه. در خدمت شما هستیم با آخرین لایسنس ها برای فعالسازی محصولات ESET مشهور به نوت 32. پس با ما باشید و تا آخر این ویدیو رو تماشا کنید. ما قبل از هر چیز اگر تازه با کانال ما آشنا شدید و یا قبلا در کانال گذر 32 دنبال کننده یا همون سابسکرایبر نبودید، همکنون دنبال کننده بشید تا آخرین ویدیوها رو زودتر از بقیه مشاهده و چیزهای جدید رو یاد بگیرید. خب، همونطور که میدونید در اینترنت و دنیای وب سایت های زیادی وجود داره که لایسنس نوت 32 رو به صورت رایگان نیز منتشر میکنه، اما ضمانتی از بابت فعالسازی 100% محصولات اسلواکی ESET نیز ارائه نمیدن، چرا که لایسنس هایی که اون سایت ها نیز منتشر میکنن به صورت رایگان و غیرقانونی میباشد و به همین دلیل و به دلیل مورد استفاده قرار گرفتن توسط هزاران نفر ممکنه که لایسنس توسط شرکت باطل بشه و از دور خارج بشه. در زمینه انتشارسازی لایسنس نوت 32 ما وبسایتی راه اندازی کردیم به آدرس activationlicenseful.ir. شما برای ورود به این وبسایت کافی است که یک مرورگری رو باز بکنید و درش همین آدرس activationlicenseful.ir رو بزنید و لود بشه. در این وبسایت هر روز 3 پست میخوره. پست اول مربوط به یوزرنیم پسورد نوت 32 برای ورژن های 4 تا 8 محصولات ESET هستش با رنگ سیاه. پست دوم مربوط به لایسنس نوت 32 مربوط به ورژن های 9 تا 13 محصولات ESET با رنگ آبی لایسنس هستش اینا. و پست سوم مربوط به آپدیت نوت 32 که مجموعه 2 پست قبلی نیز باشد. یعنی لایسنس های موجود در این پست سومی مجموع 2 لایسنس 2 پست قبلی هست. لایسنس ها در این وبسایت activationlicenseful.ir به 2 رنگ سیاه و آبی نشان داده میشن. لایسنس های سیاه رنگ مربوط به یوزرنیم پسورد هستش برای ورژن های 4 تا 8 که ورژن های 4 تا 8 توسط کاربران زیاد استفاده قرار نمیگیره. کاربران معمولا بیشتر از ورژن های جدیدتر یا همون جدیدترین ورژن که در سال 2020 ورژن 13 هستش نیز استفاده میکنن. و لایسنس های آبی رنگ گفتیم که برای ورژن های 9 تا 13 استفاده میشه و به رنگ آبی هستش. لایسنس های آبی رنگ در این سایت به 2 صورت می باشد. لایسنس های آبی رنگ داخل پست و سطور کناری سایت. لایسنس های آبی رنگ داخل پست 30 روزه و ستون کناری سایت هم به صورت مدت‌ها از 2 ماه تا 1 ساله به صورت رایگان نیز منتشر میشه. لایسنس های آبی رنگ بدین دلیل آبی رنگ در این وبسایت قرار داده شده است که این لایسنس های آبی رنگ توسط مدیریت سایت خریداری میشه و در سایت نیز به رایگان منتشر میشه. لایسنس های آبی رنگ موجود در این وبسایت دارای قابلیت فعالسازی 100% نیز می باشند و بدون کم کاست آنتی ویروس نوت 32 و محصولات ESET رو فعال می کنند. برای نمونه ما یک لایسنس 30 روزه داخل پست رو نیز در آنتی ویروس اینترنت سکیوریتی خودمون میزنیم تا ببینیم آیا فعالسازی انجام میشه توسط لایسنس های این سایت activationlicenseful.ir یا خیر. خب، همونطور که در میبینید در صفحه اول سایت، یعنی وقتی که آنتی ویروس رو باز میکنید در صفحه اصلی خودش نوشته Activate Full Product، اونو میزنیم. بعد گزینه های ظاهر میشه. اولین گزینه Use Port Trans License Key رو ما انتخاب میکنیم و درش لایسنسی که کپی کردیم رو پیست میکنیم و کنتینیو رو میزنیم. در اینجا شرکت در حال وریفای کردن لایسنس وارد شده هستش تا بتونه
اون لایسنسی که وارد شده رو شناسایی بکنه. همونطور که میبینید لایسنس توسط شرکت شناسایی شد، معتبر شناخته شد و میگه که اینترنت سکیوریتی فعال خواهد شد. در اینجا برای ادامه فعال سازی ما باید دکمه اکتیویت رو بزنیم. در اینجا بازم میبینیم که شرکت برای فعال سازیش مقداری وقت سپری میکنه و در اینجا میبینیم که به طور کامل مسئول ما همون اینترنت سکیوریتی ما نیز فعال سازی شد و به رنگ سبز نشان داده شد و در آخر دکمه دان رو میزنیم. پس میبینیم که با استفاده از لایسنس های موجود در این و همچنین میبینیم که در اینجا آپدیت شدن هم در حال انجام میباشد. پس بنابراین با استفاده از لایسنس های موجود در این سایت activationlicenseful.ir لایسنس هاش بدون کم و کاست میتونه آنتی ویروس مسئولیت ECT رو فعال سازی بکنه و به مدت 30 روز. البته شما میتونید لایسنس های موجود در ستون کناری سایت هم استفاده بکنید و هر موقع که این لایسنس های مدت دار باطل شد میتونید در قسمت نظرات هر پست نیز اعلام کنید که مثلا لایسنس مدت دار باطل شده و یا غیر فعال میکنه و یا چیز دیگر تا ما میتونیم لایسنس های جدید رو خریداری کنیم و در سایت قرار بدهیم. ممنون از اینکه همونطور که میبینید در اینجا لایسنس 30 روزی وارد شده نیز گفته که 38 روز تا این زمان انقضاش باقی مونده. بنابراین با استفاده از لایسنس های activationlicenseful.ir بی کم و کاست آنتی ویروس مسئول ECT نیز فعال خواهد شد. وبسایت اصلی ما هستش activationlicenseful.ir، کانال ویدیویی ما در یوتیوب، آپارات و در دیگر سایت های اشتراک گذاری ویدیویی هستش گوزر 32. ممنون از اینکه ویدیوی ما رو تماشا کردید. تا ویدیوی دیگر و تا آموزش دیگر به امید دیدار.